درود دوستان، 29 نوامبر تقریبا بعد یک ماه بکسور تاجیک محمد نعیموف بر ضد جسی مگدالنا در امریکا مسابقه میکند. این نبرد اساسی شب می شود. با قول روسو گلاونی بوی ویچیرا. برای همین این خیلی مهمه برای مردم تاجیک. جسی مگدالنا 33 رقابت دارد، 30 تاش بردگی است، 3 تاش باختگی است، 18 تاش نوکاوت است. خیلی خوب جنگ میکند، خیلی ضربه های قوی دارد و ما امیدواریم که محمد نعیموف دست بالا می شود روز 29 نوامبر، چون که اگر محمد نعیموف دست بالا شود بر ضد جسی مگدالنا در ریتینگ همون باکس اون خیلی با شاید که در همون تاپ 5 یا که تاپ 10 عمومی جهانی شامل شود. برای همین این برای محمد نعیموف خیلی مهمه. دوستان، محمد نعیموف رو در کامنتاری ها دستگیری کنید، دعا کنید که او روز 29 نوامبر بر ضد بکسور آمریکایی جسی مگدالنا دست بالا شود و این یک فخری ملت تاجیک است. دوستان، در کانال مشت تاجیکی ابونه شوید. خدا یار و یاورتون باد.